همه ما میمیریم، همه ما بدون استثنا، کمی دیرتر کمی زودتر، اما یک دفعه و ناگهانی تمام میشویم. یک روز همین خانه ای که سقف دارد خانه عنکبوت ها و لانه خفاش ها می شود. همین ماشینی که دوستش داریم زیر باران در یک گورستان ماشین زنگ میزند. همین بچه هایی که نفسمان به نفسشان بنده میروند پی زندگیشون و حتی سر مزار ما هم نمیان تا به ما سر بزنن یا از ما یادی کنند. قبل از ما میلیاردها انسان روی این کره خاکی راه رفتند و مغرورانه گفتند مگر من اجازه بدم، مگر از روی جنازه من رد بشید. و حالا کسی حتی نمیتواند استخوان‌های جنازه‌شان را هم پیدا بکنه که از روی آن رد بشه یا نشه. قبل از ما کسانی زیستند که زیبا بودند، دل فریب، مثل آهو خرامان خرامان راه می رفتند. زمین زیر پای تکان خوردن جواهراتشان می لرزیده، سیبها از سرخی گونه هایشان رنگ باخته و حالا کسی حتی نامشان را هم به خاطر نمیاره. قبل از ما کسانی بودند که در جمجمه دشمنانشان شراب ریختند و خوردند. سرداران امیرانی که گرزهای گران داشتند و پنجه در پنجه شیر میانداختند از گلوله نمی هراسیدند و حالا کسی نمیدونه که در کجای تاریخ گم شدند. همه این کینه ها، همه این تلخی ها، همه این زخم زبان زدن ها، همه این کوفت کردن دقیقه ها به جان هم، همه این زهر ریختن ها و تهمت زدن ها، همه این توهین کردن ها به هم، همه اینها تمام میشه، از یاد میرود و هیچ سودی نداره جز اینی که زندگی را به جان خودمون و همدیگر زهر کنیم. اگر می توانیم به هم حس خوب بدهیم کنار هم بمانیم، وگرنه راهمون را کج کنیم دورتر بایستیم و یادمون نرود که همه ما میمیریم، همه ما بدون استثنا، کمی دیرتر کمی زودتر، یک دفعه ناگهانی زندگی کنیم و بگذاریم دیگران هم زندگی کنند.